دوستان سلام. توضیحات کامل این تحلیل و سیگنال رو توی کپشن میتونید ببینید. برای دیدن توضیحات کامل مربوط به نقطه ورود، حد ضرر و حد سود، متن زیر ویدیو را مطالعه کنید. Entry levels 116.59 to 148.30. Take profit targets. Target 1, 242.97. Target 2, 278.20. Target 3, 314.06. Target 4, 356.33. Target 5, 410.77. Stop loss, 69.52. اگر سوالی دارید یا میخواین تحلیل ارز خاصی رو براتون انجام بدم، حتما توی کامنت ها بنویسید تا با کمال میل بهتون پاسخ بدم. منتظر نظرات و پیشنهادات شما هستم. ممنون از تماشای ویدیو. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره.